بچه‌ها برای دوخت این مدل یقه حتما باید پشت کارتون رو قسمت که میخواین یقه رو بدوزین لایی داده باشین. خب و دوم این که حتما از قسمت سرشونه بچه‌ها 1 سانت خالی بکنین، 1 سانت تا 1 سانت و نیم خالی کنین، چون این یقه خودش میاد اگه یقه‌تون خیلی کیپ باشه دیگه خیلی بسته میشه، چون خود یقه هم میخواد اضافه بشه. پس 1 سانت اگه از سرشونه جلو گرفتی یادتون باشه از سرشونه پشتم باید بگیرید. بازی یقه‌تون کم نباشه، به خاطر اینکه بچه وقتی این یقه خودش میاد یه پوشش اضافه ای داره، یعنی دیگه بین 18 تا 20 حداقلش باید بازی یقه‌تون باشه که در این وقتی که اون چینه اومد روی هم دیگه قرار گرفت یه بازی معقول به شما بده. خب با کمک اتو بچه خط وسط جلدتون رو مشخص میکنید و میکشید. بازی یقه رو بیشتر از حد فاصله 18 تا 20 رو که من با ماژیک میکشم مجبورم که شما ببینید، اما شما با خودکار بکشین، یه خودکارهای حرارتی بکشین، چون هرچی میکشم دیده نمیشه تو فیلم. پایین کار ببینید بستگی به پهنایی که میخواین چینتون رو بدین داره. من الان پهنای چینی که میخوام بدم 5 سانته، پس در نتیجه این قسمت کارم باید 5 سانت باشه، یعنی 2 سانت و نیم اونور، 2 سانت و نیم اینور خط. هر چقدر که پهنای چینیه که میخواین بدین این قسمت کارتون باید همون قدر باشه، نه بیشتر نه کمتر. ببینیم 2 سانت و نیم اونور، 2 سانت و نیم اینور خطشو کشیدم. این قسمت کارم که بهتون گفتم حداقل 1 تا 1 و نیم باید خارج بکنید از کار به این حالت. ببینید این میشه الگوی اولیه تغییراتی که باید رو قسمت جلو بدید. این قسمت کار رو هم بچه‌ها مثل جیب فیلتاب به این حالت برش میزنید که بتونید از اون زائده پایین که میمونه استفاده کنید. حتما قسمت پشت کار رو هم مثل قسمت جلو لایی بدین و یادتون باشه که حتما هم 1 سانت به این حالت خالی کنید یقتون رو به این حالت. وسط کار نیم سانت هم اوکیه، ولی حتما از سمت سرشونه 1 سانت باید خالی کنید که سرشونه پشت و جلو هم اندازه بشه. اینا رو حالا برش میزنم. خب بچه برشش رو هم ببینیم به چه شکله. حتما 1 سانت زاپاس دوخت میخواد. ببینید به این حالت وقتی که برش میزنید 1 سانت زاپاس دوختتون باید بمونه و بعد این گوشه های کار رو به این حالت چرت میدید که این چرت ها کمک کنه که این گوشه های کار باز بشه، یعنی در نهایت باید اینجا بشه 5 سانت زاپاس دوخت از اون قسمت داخلی که بریده میشه و دور ریز بشه بعد استفاده بشه. بعدش هم سرشونه جلو و پشت رو اول به هم وصل میکنید تا بدونیم اندازه دور تا دور این چقدره که بتونیم تیکه داخلی رو ببریم. خب ببینیم من الان سرشونه ها رو دوختم و حالا باید بیام اندازه بزنم. ببینیم من الان سرشونه ها رو دوختم، از وسط گردن حلقه گردن پشت تا میزنم به این حالت. تا کجا؟ تا این قسمت. پس من یه تیکه میخوام که از اینجا باید وصل بشه تا حلقه پشت گردن پشت و از اون ور دوباره تا اینجا. این تیکه وسط رو نمیخوام. اندازه رو میذارم، ببینیم مترمو میذارم دقیق، حدودنش رو هم به دست بیارید اوکیه، چون بعد میخوایم چین بدیم. ببین الان برای من تقریبا 36 37. بستگی به اینکه پارچتون ضخیمه 2 برابر، ظریفه مثل حریره یا یه ساتن خیلی ظریفه تا 3 برابر هم میتونید چین بدین، اما 2 برابر اوکیه. من الان پس یه تیکه‌ای میخوام که 2 برابر این 36 رو تقسیم ضرب در 2 میکنم چون 2 سمته میشه 72. 2 برابرش تقریبا میشه 140 150. یه نواری میخوام به طول 140 150. عرضش چقدر باید باشه؟ عرضش باید تو این قسمت وقتی وصل میشه دیگه اضافه نداشته باشه. من این قسمت رو 5 سانت در نظر گرفتم، پس در نتیجه نوار آماده من باید 5 سانت باشه. 1 سانت هم زاپاس دوخت میخواد، پس میشه چقدر؟ میشه 6 سانت. 6 سانت رو ضرب در 2 میکنم میشه 12 سانت. پس من یه نوار میخوام به طول 150 در عرض 12 سانتی متر. خب که این نوارم رو میبرم. من الان بچه 2 برابر حساب کردم چون پارچم ضخیمه. اگر پارچم ظریف بود تا 3 برابر مثلا حریر بود تور بود تا 3 برابر هم اوکی بود. خب این نوار رو اولین کاری که انجام میدید اینه که لبه‌ش رو باید پاکدوزی کنید. ببینید تا میکنم لبه کارم رو سردوز میزنم، حالا خواستم اتو میزنم، بعد مفاصله 1 سانت دوخت میزنم و چینش میدم. خب من نوار رو بریدم، تا کردم، سردوزم کردم، حالا به فاصله 1 سانت میرم دوخت میزنم و چین میدم. خب بچه من چین دادم، آماده وصل کردن. نقطه شروع دوخت من اینجاست بچه ها، میبینین از اینجا باید شروع کنم. از این سمتم وقتی که میخوام
شروع بکنم باید 1 سانت زاپاس دوخت پایین رو بیام بالا، 1 سانت هم زاپاس دوخت لبه کارد، یعنی درست این نقطه. از این نقطه باید شروع به دوخت بکنم. ببینید از اینجا، ببینید سنجاقش رو میذارم و شروع به دوخت میکنم از این نقطه. چینتونم بذارید دست رو که موقعی که دارید میدوزید مطمئن بشید که چیناتون یک دست و صافه. با 1 سانت زاپاس دوخت میدوزم دور تا دور کارم. بچه از این روش برای یقه هایی که بازن هم میتونید استفاده بکنید. اگه میخواین یقه ای رو جمعش بکنید، کافیه یه حریری یا یه توری خوشرنگی متناسب با لباستون استفاده بکنید ازش و بیارید اینجوری دور تا دور یقتون، یقه‌ای که بازه برش بزنید بیشتر و بازش کنید و به این روش کارتون رو جمع کنید، یعنی یقه لباستون رو جمع کنید. خیلی هم کارتون خوشگل و زیبا میشه. فقط یادتون باشه پهنای کار رو دیگه خیلی بچه‌ها بلندم نگیرین، چون اگر خیلی بلند بخواید بگیرین بعد دوباره اگر استقامت آنچنانی هم نداشته باشه کارتون، دور گردنتون نمیمونه، هی میفته. خب من یه ذره تای کار رو بیشتر جمع کنم، نمیخوام حیف بشه کارم. باز دوباره باید یادتون باشه نقطه انتهایی دوختتون اینجا باشه، یعنی اینجا با اینجا 1 سانت هم از این به این حالت. خیلی خوب. ببینید بچه‌ها بعد از اینکه دوختم حالا باید این 2 تا لایه رو بیارم بذارم رو هم. نگاه کنید چون اینجا رو اندازه گرفتم، الان میبینید وقتی که اینو میارم صاف میکنم درست تا اینجا میاد، تا این قسمت برش خورده منو پر میکنه. اگر یه مقدار بزرگتر باشه اینجا پس میزنه، کوچیک‌تر هم باشه اینجا روی هم دیگه قشنگ قرار نمیگیره. هم این لایه رو میارم میذارم، هم این لایه رو میارم میذارم و از اینجا دوخت میزنم. خب ببینید چی شد. قشنگ این 2 تا لایه همدیگه رو پر میکنن به این حالا. اینجا اتو بخوره خوبه. میبینین این 2 تا لایه همدیگه رو پر میکنن، این قسمت خالی نمیمونه، اضافه هم نداره که پس بزنه. برای قسمت داخلی اول یه بار سردوزش میکنید، بعد میخوابونید، حتما یه دوخت رو میره. اگه این دوخت رو نرین این قسمت داخلی به سمت بیرون میخواد بازی کنه. ببینید بچه چقدر یقه خوشگلی به ما میده. اگر بخواید دور تا دور کار رو از داخل هم میتونید نوار اوری بدوزین، پاکتیزش کنیم، بریم پن مانکن کنیم بهتر بدیم. خب ببینید چه یقه خوشگلی به ما میده. و یادتون باشه که اگر که بازی یقه رو کم بگیرید این قسمت یقه چون میاد روی هم دیگه خیلی کوچیک میشه. ببینید من الان بازی یقه‌مو 20 گرفتم ولی در نهایت این مقدار اندازه 7-8 سانت بازی داره. این نکته رو توجه کنید. و اینکه اگر که خواستین مثلا تاپی دارین، بولیزی دارین، یقه بازی داره، از این روش هم میتونید استفاده کنید برای اینکه یقه‌شو جمع بکنید. خیلی روش قشنگیه. یه حریر یا یه پارچه همرنگ کارتون یا متناسب باش انتخاب بکنید، خیلی کار خوشگلی بهتون میده. با لایک و کامنتاتون به هم انرژی بدین، ما رو به دوستاتون هم معرفی کنید.